به نام خداوند بخشنده و مهربان، شاگردای نهایت عزیز، امروز ما شما ماتریکس هم میخوانیم. مطمئن هستم بسیاری از دوستایی که تا حال ویدیو ما ندیدن، در کورس‌های خود درس خواندن، در ذهنشان میگرده ماتریکس چی معنا میده، تعریف ماتریکس چی است، هدف ماتریکس چی است، کاربرد ماتریکس چی است، یک ماتریکس چه قسم شکل می داشته باشه و این با دیترمینان چه تفاوت داره. مطمئن هستم در این موارد با مشکل مواجه است. امیدوار هستم ویدیو رو تا آخر ببینید و این مشکلاتتان ان شاء الله حل میشه. و ماتریکس از جمله عنوانای برادرای گل نازنین ما عنوانای 100% چی است؟ فرم کنکور است. خب برادرای گل عنوان ما است ماتریکس. اگر گنا پرسانتان میکنه برادرای قند ماتریکس معنا کنین جدول منظم از اعداد یا متغیر. این متغیر است. متغیر ها را به نام چی یاد میکنه؟ به نام ماتریکس یاد میکنه. یک جدول که مستطیلی که در خود یا عدد داشته باشه یا متغیر داشته باشه یا عدد متغیر داشته باشه او را به نام ماتریکس یاد میکنه. تعریفش چی است؟ شکل مستطیلی از اعداد و متغیر که به شکل سطر و ستون نوشته شود. یعنی اگر اعداد متغیر به شکل سطر و ستون نوشته شد این به نام چی یاد میکنن؟ ماتریکس. این خط افقی را به نام سطر یاد میکنن و این خط عمودی را به نام چی یاد میکنن؟ به نام ستون. یعنی این خط چی است؟ خط افقی چی است برادرای گل نازنین ما؟ سطر است. و خط عمودی برادرای گل نازنین ما چی است؟ ستون است. خب با کدام هدفی را میخوانند؟ منظم سازی اطلاعات، حل دستگاه معادلات، آسان کردن محاسبات. کاربردش اول یک چیز بسیار خوب نشان کردم هوش مصنوعی. همین چت جی پی تی یا ای آی که ما شما استفاده میکنیم یکی از کاربرد ماتریکس اینمی است که در هوش مصنوعی و ای آی از چی استفاده شد؟ از ماتریکس. برای الگوریتم این موضوع هم شامل است. دیگه بچه‌ها گرافیک سه‌بعدی، دیگه فیزیک است و حل معادلات چی است؟ و حل معادلات است. بچه به یک شکل عمومی از ماتریکس براتون ما نوشته بکنم. ما باید در کنکور بدون سوال نباید که کدام یک از گزینه‌های ذیل شکل عمومی یک ماتریکس نشان میده. دقت داشته باش. بگذار سعی کنین اینی خط چی است بچه؟ اینی سطر است. و همیشه یادتون باشه اول سطر نشه میشه با ستون. مثلا آمنه براتون بگیم اول زمین بوده باز دیوار آمده. اگه زمین از سطر بگیم دیوار ستون. تا که زمین نباشه دیوار کجا میاد؟ که به این شکل شما میتونید حافظتون چی کنین؟ ثبت کنین. اول زمین است باز دیوار است. یا بگیم اول زمین است دوم پایه است. تا که زمین نباشه پایه با وجود نمیاد. باید از چی استارت میکنی؟ یا دیوار سر چی استارت میکنی؟ باید اول باید زمین باشه. خیبران بچه‌ها این سطر چندم است؟ اول. این سطر چندم است؟ دوم. این سطر چندم است؟ سوم. این سطر چندم است؟ نقطه. این سطر چندم است؟ ام باشه. ام سطر. یعنی داخلی است چند سطر؟ ام سطر. نقطه یعنی ادامه داره. باز بچه‌ها اینجا که میگیم بازی سطر اول است. بازی سطر دوم است. بازی سطر سوم است. سطر چهارم باز تا سطر ام. و می ترتیب تا به آخر میریم نشون میکنیم که ام سطر. برادر اینی خط سرخی که ما باید در نظر بگیرم اینی خط سرخ ما بچه‌ها ستون است. خیلی بچه این ستون چندم است؟ اول است بچه‌ها. این ستون بچه‌ها چندم است؟ اول است. این ستون چندم است؟ اول. ستون چندم اول. ستون چندم اول تا به من نقطه بیت. ضرب چند میگیریم؟ یک. چون دیگه کل ستون چندم است؟ اول. اینجا بچه‌ها سرخ دوم این ستون چندم است؟ دوم. ستون دوم، ستون دوم، ستون دوم. ام ضرب در چند دو یعنی ام سطر دو ستون. به این ترتیب ادامه اگر بتیم بچه‌ها این ستون چندم است؟ انم. به این ترتیب تا با آخر که بریم ستون چندم است؟ انم سطر ام. خیلی آخر که برادران میرسیم سطر ام ستون ان. و من از یک دوست که یک برادر که خلاص شما پرسان میکنه یک شکل ماتریکس نشون کنه به شکل ما نشون کرده میدونه. برادران نام ماتریکس چه قسم نامگذاری میشه؟ نامگذاری نام ماتریکس. نام ماتریکس توسط حروف بزرگ نامگذاری میشه. در قسمت اندکسش مرتبان ذکر میشه. اگر ما تماشا کنیم ام این نشون کنیم این دیگه باز ماتریکس نمیشه. باید مرتبهش باید در قسمت اندکسش باید ذکر کنیم. شکل ام ضرب در خود اینجا چی است؟ ای نام ماتریکس ای مرتبه ماتریکس نشان میده. خب مرتبه ماتریکس یک سوال کنکور 405 مرتبه ماتریکس با ام نشان میدن، ام ضرب n نشان میدن. این چی کمال داره؟ این تعداد سطح ستون نشان میده. و بچه‌ها درجه ماتریکس هم عین میکارا میکنه. درجه ماتریکس هم تعداد سطح ستون نشان میده. اما در کنکور اگه سوال آمد که مثال آمده بود که کدام یک از گزینه‌های ذیل تعداد سطر ستون نشان میده، اگه در چهار جوابه درجه آمده بود مرتبه آمده بود شما کلمه چی نشون میکنید؟ کلمه مرتبه رو نشون میکنید. خیلی مرتبه که ذکر کرده بودم اونجا براتون تشریح کردم. نام عنصر ماتریکس. نام عنصر ماتریکس بچه‌ها توسط حروف کوچک نامگذاری میکنن. مثلا مانند A نامش میمونه یا B یا C یا D. در قسمت اندکسش
موقعیت نشته میکنن. این آی جی چی است؟ ای نام ماتریکس است، آی جی که از موقعیت عنصر است. خب آی چی است؟ آی سطر و جی هم چی است برادران؟ ستون است. بچه‌ها حالا ما شما همیشه میگیم عنصر ماتریکس اگر هم پسند میکنه که عنصر چی معنی میده؟ این عنصر چی با کدام گپ اینجا آمده بده؟ هر حرف، هر عدد یا هر متغیری که به داخل ماتریکس نوشته شده باشد به نام عنصر ماتریکس یاد میشه. هر دقیقه نمیگیم متغیر، هر دقیقه نمیگیم حرف، هر دقیقه نمیگیم عدد، فقط میگیم که عنصر چی بچه‌ها؟ ماتریکس. شما بچه‌ها میتونین ساعت تا بخیر براتون چی کنین برادرها براتون لطفا